چرا آخه ویدیو این بازی رو نگیرم؟ خیلی خوبه. چرا تو الان هیچ یوتیوبر ایرانی به این بازی نپرداخته؟ پشمام. همه خیلی خوش اومدید به چنل دمشوی فمن علی هستم در کنارتون با یک ویدیوی خیلی عجیب غریب از بازی Path of Titans. هیجانی اومدیم جلو. آقا این بازی هیچ ربطی به ماشین نداره میدونم، ولی زهر مار. و بله داشتم میگفتم این بازی خیلی خفنه، بهتون پیش میگم. ببین همه الان اول بهتون میگم، رو موبایل هست، رو کنسول هست، رو پی سی هست، رو نینتندو سویچ هم هست، یعنی اصلا خفن. ولی خب رو نینتندو و موبایل گرافیکش این همچین چیزی که تو این ویدیو میبینید نیستش. این بازی حالا قیمت و ایناش هم میگم. داستان چیه؟ بیاین امروز میخوایم تو این ویدیو بریم به 65 میلیون سال قبل، راجبه زمانی که دایناسورها روی کره زمین بودن و ما توی این بازی دایناسوریم و میریم توی مپ. حالا انتخاب میکنیم گوشخوار باشیم، گیاهخوار باشیم. چه مدل گوشخواری میخوای باشی؟ تیرکس میخوای باشی؟ آلوساروس میخوای باشی؟ چی میخوای باشی؟ یا اگر میخوای گیاهخوار باشی چه مدل دایناسوریش میخوای باشی؟ و دایناسورهای گیاهخوار خب طبیعتاً باید علف بخورن و دست دایناسورهای گوشخوار فرار کنن. چرا؟ چون غذای دایناسورهای گوشتخوار گوشته و باید دایناسورهای گیاهخوار رو شکار کنن. و از طرفی دایناسورهای گیاهخوار و از طرفی بخوام خیلی خلاصه اولشو بهتون بگم، این بازی یه جور سروایو وال و شبیه ساز دایناسوره. و حالا ادامه بازی بهتون میگم. ما الان توی یه مپ توی مولتی پلیئر اسپان کنیم. چیزی که جذاب راجع به این بازی اینه، یه مپ خیلی بزرگ داریم و خب توش پر دایناسوره، اما هیچ یک از اون دایناسورهایی که قرار شما ببینید توی این بازی NPC یا به قول معروف هوش مصنوعی نیستن، همه پلیئرن. همه تک تکشون پلیر فاکین واقعی و همینه که هیجانو زیاد میکنه، فایتو زیاد میکنه اینا. من الان حالا بهتون مختصر توضیحش میدم اصلا راجع به چی هست و اینجور چیزا تا قشنگ دستتون بیاد. فعلا دارم وارد یک سرور میشم و یه چیز خوب راجع بهش میگم، این بازی نه فیلتره نه تحریمه، حتی سایتشون که اکانت میخوای بسازی هم فیلتر نیست. بدون فیلتر شکن راحت میتونی بری اکانتتو بسازی. حالا فرق نداره چه با موبایل بازی میکنی، چه پی سی، چه پلی استیشن، بدون دی ان اس با یه پینگ خوب قشنگ میتونی بازی کنی. اما خب من الان DNS دادم چون برای خود ایکس باکس لایو در واقع چیزه تحریمه، من برای رد کردن تحریم ایکس باکس مجبورم به هر حال DNS رو بزنم. من چند تا دایناسور دارم، یعنی آورده بودم. شما موقعی که بازی رو شروع می‌کنین بچه دایناسورین، حالا با هر کدوم از این دایناسورها که شروع کرده باشین و به مرور دایناسور شما بزرگ میشه. حالا قبل اینکه شروع کنیم، من اگر کسی جدید داره این ویدیو رو می‌بینه و می‌خواد به کانال قدمش رو بذاره رو چشمون بیاد، بگم که محتوای اصلی این چنل بازی‌های ماشینی و بازی‌های ریسینگ، ولی هفتگی یک بار من می‌خوام این مدلیو بسازم که ترجیحاً شبیه ساز باشه که ربطی به ماشین نداره، ولی هفتگی یک بار اگر واقعا حمایت خیلی ازشون زیاد باشه هفتگی دو بار. ولی خلاصه میگم محتوای اصلی این چنل ماشینه و بازیهای ریسینگه، پس اگر دوست داشتین چنل رو سابسکرایب کنید. اوکی، برای اینکه اول ویدیو میدونم خیلیا این دایناسور رو دوست دارن، تیراناساروس رکس یا مخففش تیرکس، ما با این دایناسور ادامه میدیم. من این تیرکس رو تا سن نوجوانی آوردم و هنوز ادالت نیست. اینجا غار خونگی منه، هیچی اضافه نکردم روش. الان توی یک مپ توی یک سرور اسپان شدیم. بزنم چند تا پلیئر توی مپ هست؟ یا اول فاز 74 پلیئر. خب 74 پلیئر توی این سرور هستم و ما باید خیلی مراقب باشیم. فقط جسارتا میدونم دایناسورمون تیرکسه، ولی اگر شما دیدی من فرار کردم جایی، چون که ما هنوز در سن گفتم نوجوانی هستیم و قدرت گاز گرفتنمون و خیلی ابیلیتی ها برامون قفله و باید سایز خودمون رو بیشتر کنیم تا بتونیم قوی تر شیم و اونجوری بتونیم به فایت درست حسابی بپردازیم. حالا راجع به این بازی، شما توی این بازی در واقع میشه گفتش که اول که شروع میکنی یک بچه دایناسوری و طبیعتاً هیچ قدرت خاصی نداری. منظورم از قدرت لیزر نیست، یعنی قدرت گاز گرفتنتون یا محافظت از خودتون چیز خاصی نیستش. دایناسورهای بزرگتر میتونن یه لقمه چپتون کنن یا اگر گیاهخوار باشن میتونن با یه ضربه زدن ساده شما رو بکشن. پس اوایل بازی شما باید که مخفی بشید. قوانین سروایوال: مخفی باش، دور از چشم همه، به خورد و خوراکت بپرداز، سروایو کن و سایزتو ارتقا بده. ولی یک چیزی که راجع به این بازی دوست ندارم دقیقا همین بخش بزرگ کردن سایز خودمونه. چرا؟
چون که شما اگر میخواییم بزرگ بشین توی این بازی با خوردن و آشامیدن که همون پایین دارین نمینین مثلا چقدر گشنمه یا چقدر تشنمه دایناسور شما بزرگ نمیشه، باید کوست انجام بدین، اونا فقط دلایلی برای زنده موندنتونن، ولی برای بزرگ شدنتون متاسفانه باید کوست انجام بدین. اما سرورهای رول پلی داره این بازی که هم برای موبایل هست، برای کنسول هست، برای پی سی هست و به انجام ماد توشن هست، میتونی مادها رو دانلود کنی، مادهای مربوط به اون سرور رو، که اونا یه حالت بزرگ شدن پسیو دارن، یعنی آروم آروم بزرگ میکنن، نیاز نیست حتما کوست انجام بدی. ولی خب حالا من فعلا تو سرورهای آفیشیال این بازیم، بازی فوق العاده خیلی من دوست دارم بازی رو. من جدای ماشین، من دو تا چیزو توی این دنیا خیلی دوست دارم، یکی ماشین و یکی هم حیوانات، حالا یا دایناسورها یا حیوانات الان. من کلا حیوانات رو دوست دارم. یه بازی هم از پلنت زو باغ وحش سازی توی پی سی ام دارم بازی کنم، خداست. بازی جوراسیک ورلد اِوولوشن هم دارم، کسایی که فیلمای جوراسیک پارک رو دیدن تو اون پارک جوراسیکمون رو درست می‌کنیم، حالا دایناسورمون که فرق کنه. خلاصه اگه دوست داشتین از اونم میتونم براتون ویدیو بذارم، ولی اول باید ببینم حمایت این ویدیو چجوریه. تا الان سابسکرایب نکردین پس پیشنهاد می‌کنم سابسکرایب کنین. آره خلاصه داشتم میگفتم، و هر موقع بوته یا چیزی شما مخفی هستی میای بیرون، بنده به توصیه می‌کنم چپ راست پشت جلوت رو یه نگاه بنداز، چون پلیرهای این بازی فوق‌العاده وحشیان. حتی گیاهخوارشون برای اینکه میترسن اگه گوشتخوار باشی میترسن، میگن این نکنه ما رو بخوره، خودشون اول شروع به فایت میکنن باهات و باهات میجنگن. اوکی مثلا گفته 5 تا کریتر شکار کن. کریترها چی هن؟ چند تا حیوان های NPC این بازی هستن. درسته که من گفتم هوش مصنوعی ما تو این بازی نداریم و همه ما پلیرها اکوسیستم این نقشه رو تشکیل میدیم، اما یک سری حیوان های ریز مثل موش، نمیدونم سموری، چیزی توی مایه ها هستش که پلیرهای گوشتخوار اگر فعلا به پست پلیر دیگه ای نخوردن که بتونن بکشنش و زنده بمونن گوشتشو بخورن، یه چند تا از این حیوانای کوچیک هوش مصنوعی گذاشته که شما بتونین اگه گوشتخوارین از اینا تغذیه کنین و زنده بمونین تا حالا یه پلیر خفن پیدا کنین. و خلاصه خیلی با حواستون باشه الکی قرش مرش نوا کنین. اینجا ببین ما کلی آپشن قرش داریم، قرش وحشیانه، قرش مثلا دوستانه که مثلا بگی آقا من باهات مشکلی ندارم، یا قرش های آروم، ولی من نمیذارم که سر و صدا ایجاد نکنم، چون پلیرهای این بازی دنبال اصلا سر و صدان که بیان سراغت، فرقی نداره معمولا گوشتخوار باشه یا گیاهخوار، اگر پلیر گوشتخوار ببینت دوست داره این چیه؟ بله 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 اینم NPCه، این همون حیوانای کوچیکی که بهتون میگم، یه در واقع یه دونه لاک پشت ما قبل تاریخ، من یه لحظه این بچه رو بکشم بخوریمش. میتونید وقتی به سن ادالت یعنی بزرگسال رسیدین توی این بازی، خب وقتی به این سن رسیدین میتونین بچه تخم بذارین و واقعا بچه به دنیا بیارین و براشون غذا ببرین پشت سر شما بیان، و از اون طرف پلیرهای گوشتخوار ممکنه به بچه‌هاتون حمله کنن و بچه‌هاتون رو بخوان بخورن و شما باید از بچه‌هاتون محافظت کنید. یکی از سخت‌ترین NPC هایی که توی این بازی هست همین لاک پشت وولپیکره، چون لاک داره و انقدر زمخت کثافت نمیمیره به این راحتی ها، و جون من همینطور که دارین میبینین بابا بمیر آقا مرد. آره این خیلی سخت میمیره تو هوش مصنوعی. حالا میبینین من دارم میخورم و اونجا داره قسمت گشنگیم پر میشه. وقتی شما قسمت گشنگی تو تشنگیت خالی نباشه، جونت آروم آروم پر میشه. اون نمودار سفیدی هم که دارین میبینین انرژی یا همون استامینا منه که اگر سریع بخواین با دوین جامپ بزنید به این چیزا احتیاج دارین. حالا الان میخوام یک ذره به انجام کوست بپردازم تا بتونیم سایزمون رو افزایش بدیم، و اگر پلیری دیدم خلاصه که چیز کنیم، سعی کنیم باهاش فایت کنیم. آپشن خوابیدن و دراز کشیدن هم داره. این مپ الان بازیه. ببین شلوغ ترین جاهای مپ اینجاست. یکی این جاییه که یک شهاب سنگ برخورد کرده. اینجا معمولا پلیرها جمع میشن با هم فایت میکنن. اینجا خیلی جای ترسناکیه، خیلی باید اعتماد به نفس داشته باشی. و اکثر پلیرهای گوشتخوار توی این نقطه مرکزی مپ هستن. یه تمساح ما قبل تاریخ هم داره که من خیلی دوست دارم با اون بازی کنم، دارمش. و اینا بگم $30 قیمت این بازی $30. وقتی این بازی رو پرداخت میکنید روی کنسول یا PC شما تمام دایناسورها رو دارین. پشتیباری از این بازی عالیه و هر دایناسوری که اینا آپدیت هی میدن اضافه میکنن، دیگه شما وقتی یک بار پرداخت کردی پول این بازی رو، اون دایناسورها به شما اضافه میشه و میتونی بشین. الان من چون $30 پرداخت کردم، من تمام این دایناسورها رو میتونم بشم. اما
اگر شما روی موبایل چون رایگان تهیه کردین کلان 4 تا دایناسور بهتون میده، ولی بعدش هر چی میخواین رو باید سکه های داخل بازی رو بخرین، برای موبایل پلیرها نه پلیرهای دیگه. و آره داشتم میگفتم چون تمساح ما قبل تاریخ مثلا 10 متری 20 متری هم داره این بازی، شما میتونید اون بشین و برین زیر آب، واقعا برین زیر آب استتار کنین و پلیری اگه تشنش میاد آب بخوره یه لقمه چپش کنین بکشونینش زیر آب و خفش کنین و بخورینش. خیلی به واسه شبیه ساز دایناسور دیگه، اوکی؟ این چیز طبیعیه. و اگر پلیری هم تو این بازی شما رو کشت اصلا نباید ناراحت بشین، قانون جنگل قشنگ اینجا، اینجا نیویورک نیست، نه قانون شهروندی مروندی و این چیز دقیقا همینه. حالا خلاصه فعلا اینجا من نگه دارم، یه چند تا کوست سعی کنم انجام بدم، پلیری کرم نریزه رو یه ذره افسوس سایز بدم و تو این مسیر پلیری دیدم و چیزی نیاز بود بهتون نشون بدم، حتما جاهای جذابو میخوام بهتون نشون بدم، نه این کوستا رو که حوصله‌تون سر بره، چون واقعا کوستاش متاسفانه به درد نمیخوره، ولی برای این که من بتونم سایزم رو دوباره ارتقا بدم مجبورم که این کوست ها رو انجام بدم. یه توضیح هم راجع به این بازی بدم، تعجب جزئیات تو این بازی خیلی باحاله. روی رون پای تیرکس من رو میبینین یه جور جای زخمه، قبلا من با یه پلیر فایت کردم و سایزم کوچیک‌تر بود و کلا الان هنوز قوی نیستم اونجوری، چون که هنوز به سن بزرگسالی کامل نرسیدم. ایشون زد ترکوند منو و گاز گرفت از جاهای مختلفم و بازی جای اون زخم ها رو نبرده. زخم ها خوب شدن، جون من مثلا اضافه شده بعد اون مدت، ولی جای زخم باقی مونده. این خیلی باحاله. نمیدونم کدومتون فیلم های جوراسیک پارک رو دیدین یا چقدر اطلاعات دارین از دایناسور ها، ولی یه مدل دایناسور گوشتخوار خطرناک هست به اسم رپتور که این دایناسور ها گروهی شکار میکنن و حالا پلیر ها توی این بازی بعضیشون سولن، ولی رپتور پلیر ها با رفیقاشون توی این بازی میان و میپرن رو کولت، چون رپتور سایزش کوچیکه ولی سری میدوه بسیار وحشیه، میپرن رو کولت و خلاصه تا جونتو تموم کنن و خونریزیت زیاد بشه جونت سری کم شو بخورنده. توجه کنید اگر این بازی رو بازی میکردین از من به شما نصیحت، و چند تا رپتور پلیر پریدن رو کولتون یا حتی یه دونشون، به جای اینکه شما بدوین تا سعی کنین بندازینش، در واقع چیز کنید ندوین به هیچ وجه، چون خون ریزیتون رو زیاد میکنه و جونتون سریعتر میره. سعی کنید که هی دکمه جامپ رو بزنید، الان من یه کوست رو انجام دادم، آره سعی کنید دکمه جامپ رو هی بزنید تا این رپتورها ولشن و بیفتن زمین، و اگر قدرت کافی رو دارین باهاشون فایت کنید یا اینکه فلنگو ببندین. ولی معمولا تو این بازی از دست رپتور پلیرها زیاد نمیتونین فرار کنین، چون فوق العاده سرعتشون زیاد، سرعت دویدنشون. اوکی ما به سفرمون ادامه میدیم و قرار از اینجای مپ رو ترک کنیم و بریم به بخش جلوتر تا بتونیم آب شیرین پیدا کنیم، نه آب دریا، چون آب شور اگر بخوریم تشنگیمون چند برابر میشه. تا بتونیم اینجا آب شیرین پیدا کنیم، اون دریاچه‌ای که توی مپ می‌بینین یه دریاچه روبرومونه و اونجا یکی دیگه از جاهای شلوغ بازیه. توی این بازی اگر ما یکی ما رو بکشه یک بخشی مثلا 0.3 پیشرفتی که ما توی رشد کردن دایناسورمون انجام دادیم متاسفانه کم میشه، و ولی با این حال اشکال نداره. من میخوام توی این ویدیو برای اینکه یه ذره بیشتر این چیزای بازی رو ببینین برم جایی که پلیرها بیشترن و ممکنه خطر تهدیدمون کنه، ولی اینو در جریان باشین که من الان تیرکس مناطق محرومم، سایز و ابیلیتیام زیاد نیست، باید سایزم بزرگتر باشه و پول داخل بازیم بیشتر باشه تا بتونم یه سری گازهای خاص و یه سری حرکات خاص رو بخرم توی بازی تا بتونم از اون طرف یه ذره قوی تر باشم. ولی فعلا با این سایز زیاد امیدی نیست به من. ما دیگه تقریبا زمین های خشک و صحرای تور رو رد کرده بودیم و داشتیم وارد یک جنگل بسیار بزرگ و بکر می شدیم و تعداد درخت ها پوشش سبز منطقه هم بیشتر می شد. اینجا برای ما به عنوان یک تیرکس نوجوان بهتره که از سبز بودن و زیاد بودن بوته ها برای استتار خودمون بیشتر استفاده کنیم و قایم بشیم، چون خطرات متفاوتی ما رو تهدید میکنه و زیاد دایناسور قدرتمندی هنوز نیستیم و اعتماد به نفسش رو هم نداریم. ما به عنوان یک تیرکس تشنه داریم به یکی از دریاچه های خوب این بازی نزدیک میشیم که آب شیرین خیلی خوبی داره و برای رفع تشنگی خیلی خوبه، اما یک دایناسوری به اسم سرکو، یه تمساح غول‌پیکر ما قبل تاریخی به نام ساکروساروس، یا اگه اشتباه نگم اسمشو سارکوسوکوس، اسمش سخته. این یکی از موجوداتیه که من خودم خیلی دوستش دارم و خیلی پلی تایم دارم باهاش،
اما پلیرهای دیگه هم اون رو بازی میکنن و ممکنه که توی این دریاچه زیر آبها مخفی شده باشن و کمین کرده باشن برای یک طعمه خیلی عسل گنده و تشنه مثل ما که ما بیایم آب رو بخوریم سریع بیام ما رو بکشن. و از اون طرف دایناسورهای دیگه‌ای مثل دایناسورهای پرنده گوشتخوار و دایناسورهای گوشتخوار دیگه معمولاً به این دریاچه میان تا آب آشامیدنی استفاده کنن، ولی خب فقط این دریاچه نیست که آب شیرین تهیه میکنه برامون و دریاچه‌های دیگه هستن، اما ما به هر حال ترس این رو داریم که وای یه ذره فال دمیج خوردیم به ما حمله بشه. اوکی من یه ابیلیتی الان باز کردم، ولی ابیلیتی ها رو باید تو قارتون تو هوم کیوتون بندازین رو دایناسورتون، الان پس نمیتونیم. ولی الان همونطور که میبینین شب شده، اطراف آب رو نگاه میکنم به نظر نمیاد تمساح هولپیکر اینجا باشه و برای همین من سریع آب رو مصرف میکنم تا تشنگیم رو برطرف کنم و همزمان موقع آب خوردن اطراف رو هم میپام که یه وقت به هم حمله نشه یا ببینم خطری ما رو تهدید میکنه این وسط یا نه. این بازی خیلی خیلی خطرناکه، به هیچ جای این بازی نمیشه اعتماد کرد و از همه مهمتر به هیچ کدوم از پلیرهای این بازی هم نمیشه اعتماد کرد. بعضیا میان اولش با توی این بازی فاز دوستی بردارن، ولی غافل از این که تو باهاشون رفیق میشی و فرند ریکوستشون رو قبول میکنی سریعا بهت حمله میکنن و میخورنت. اوکی ما تشنگیمون برطرف شد، خطری مارد خدا رو شکر تهدید نکرد، پلیر اینجا نیست. الان مجموعاً 90 پلیر داخل این سرورن، هر سرور بازی 100 پلیر رو قبول میکنه ولی دارن آپدیت میدن و میخوان سرورها رو به 200 پلیر افزایش بدن. خیلی هیجان انگیز اون آپدیت. و یکی از جذابیت های این بازی، شما فرقی نداره یا موبایل دارین یا پی سی دارین یا کنسول، اگر رو موبایلت داری بازی میکنی میتونی با رفیقت که داره روی مثل من ایکس باکس سریز ایکس بازی میکنه باز باهاش بازی کنی، فقط گرافیکاتون با هم فرق داره. واو خیلی جذابه واقعا. خیلی خب من تصمیم دارم که این دریاچه رو رد کنیم و به جنگل روبروی برسیم و این مسیر رو ادامه بدیم تا خودمون رو به یکی از مناطق خطرناک بازی جایی که شهاب سنگ برخورد کرده نزدیک کنیم و پلیرهای دیگر رو ملاقات کنیم و به احتمال 90% از همین الان بهتون بگم که ما میمیریم. از یک رودخانه بسیار خوب این بازی رد شدیم با موفقیت و خیس شدیم و دیگه صبر کردیم تا خوشیم و این رودخانه رو مسیرش رو ادامه دادیم تا مسیر خودمون رو به اون قسمت شهاب سنگ مپ نزدیکتر کنیم. ریجن گرین هیلز یکی از زیباترین جاهای این مپ رسیدیم که پر از مناطق سبز و رندش و شبهاش بسیار زیبا با آسمان خیلی خوب و تاریک و ساکت و همه چی ظاهرن در صلح و آرامشه و ببینیم که چی روبرومون پیش میاد. سطح راه یه حیوان ریز شکار کردیم تا یه ذره گشنگیمون رو برطرف کنیم چون که به غذا احتیاج داشتیم، ولی خدا رو شکر اوضاع تشنگیمون اوضاع خوبی رو داشت، هرچند غذا خوردیم ولی این موش یا سمور یا هر کوفتی که بود خیلی کوچیک بود و فقط تونست یه بخش کوچیکی از گشنگی ما رو برطرف کنه، اما برای ادامه مسیر کافی بود. خیلی خب همینجا که داریم می‌بینیم یه گروپ اینوایت برای من اومده. نه اصلا اینا رو قبول نکنید. قبول کنین لوکیشن شما به اون پلیران نشون داده میشه و بعدش پیداتون میکنن دیگه، اونا میخوان لوکیشن شما رو ببینن. شما هر دایناسوری هم تو این بازی ببینین آیدی روش نمیبینین مثل بازی های آنلاین دیگه، چون این بازی سعی کرده شبیه ساز دایناسور و شبیه ساز زمان جوراسیک رو براتون بندازه و به این چیزا کاری نداره. فقط اینو بدونید که هر دایناسوری دیدین اون یک پلیره، ولی شما اسمش رو نمیدونین و نمیدونین اصلا چه رفتاری میخواد از خودش نشون بده. قشنگ عین مثلا شبیه به واقعیت. ولی اگر این گروپ این وایت ها رو قبول بکنید 90%شون قصد رفیق بودن با شما رو ندارن یا باهاتون کوست انجام بدن تا سریعتر بزرگ بشین، قصد این رو دارن که پیداتون کنن و بخورنتون. نیمی از راه رفتیم و چیز زیادی تا جای شهاب سنگ نمونده، داریم به یک دریاچه، یه برکه و یه رودخونه دیگه میرسیم که تو اونجا بیشتر باز تمساها وجود دارن، ولی فعلا شاید پلیری تو این سرور زیاد تصمیم نگرفته باشه که یا تمساح بشه یا بخواد اونجا برای ما خف کنه، اما ما خبر نداریم. اما در کنار اون داریم وارد محوطه‌ای میشیم که درخت‌های خیلی بلند وجود داره و کار رو برای قایم شدن برای بعضی از دایناسورها خیلی راحت‌تر میکنه، پس بیشتر از قبل باید حواسمون به پشتمون و اطرافمون باشه. ما مجبوریم که از این دریاچه عبور کنیم و یه ذره اوزا نمیدونم. ببین در عین این ساکتی که میبینین یهو یه اتفاق میفته تو این بازی
یه ذره بعضی جاهاش مخصوصا تو شبش ترسناک میشه. من یه ذره فقط آبم آب بخورم. ولی میگم شما فعلا میبینین کسی اطراف ما نیست و اینا، یهو اتفاق میفته تو این بازی. تا یه بار باید یه دایناسور گوش خورد. دیدی گفتم ای لفظ تو علی، بیا عقب ما نوجوانیم بچه ها. باشه من به فایت باش ممکنه بپردازم، ولی اون چه مدل دایناسوریه؟ ما باید بریم یه جا قایم شیم. اول زیاد نباید سری بدم، انرژیم رو هم نباید کم کنم چون برای فایت بهش نیاز دارم، اما باید آروم و سعی کنم قایم بشم تا بتونم یهو شبیخون بزنم. ولی اون منو دیده، مثل سگ دنبالمه و میدونه که من یه تیرکسم و سری نباید بدویم. صدای پامون میاد. اوکی، باید یه ذره گوشامون رو تیز کنیم. اوضاع خطرناکه، من میرم لای اینا، حالا نمیدونم علفه چیه، که بتونم کمی مخفی باشم. راستش میترسم، فایت کردم تو این بازی رو هنوز خوب بلد نیستم چون مدت زیادی نیست که این بازی رو بازی میکنم. ولی چیزی که مهمتر از فایت کردن تو این بازی که خیلی حرفه‌ای بودن نمیخواد، من سایزم بزرگ نیست، خیلی ابیلیتی ها رو هنوز ندارم به خاطر سایزم. اونا هاشش از اون گوشه رفت، دیدینش؟ خیلی خوب، ما آروم اینجا رد کردیم. من میخوام برم خودمو اول به جای شهاب سنگ برسونم، چون گارانتی شده بهتون میگم اونجا دایناسور راحت پیدا میشه، پس خیالتون راحت. اینجا نمیخوام فایتمون رو حروم کنیم و بهتر سایت از این منطقه خارج شیم. اوضاع اصلا خوب نیست. فکر کنم اونم یه ذره البته هم من ترسید، به هر حال منم تیرکسم، خودمو نباید ببازم. و حالا من الان کوئستا رو انجام نمیدم، تو این ویدیو نمیخوام به افزایش سایز خودم بپردازم، اون کارا رو من توی خلوت خودم انجام میدم که دایناسورامو بزرگ کنم و براتون ازشون ویدیو بگیرم، البته اگه خوشتون بیاد. مناطق دیگه دارن خطرناکتر و خطرناکتر میشن و اگه اشتباه نکنم آفتاب دیگه داره میاد، داره روز میشه، آفتاب میخواد طلوع کنه و اینجا همونطور که میدونیم فقط کافیه دایناسور یکی از پلیرها اسکین پوست سبز رنگ رو خودش داشته باشه و به راحتی میتونه با استتار کردن شو ما رو پشمامونو بریزونه و اصلا اوضاع خوبی نیست. فقط صدای آبشار داره میاد برای من، صدای دیگه نمیشنوم. نزدیک آبشار میتونیم یه ذره از دویدنمون استفاده کنیم چون صدای پامون توی صدای آب گم میشه. این رودخونه رو ما دوباره باید رد کنیم دیگه. بعدش تقریبا میشه گفتش که به جای برخورد شهاب سنگ ما رسیدیم. پلیرهای هلان توی بازی 94 پلیر، تقریبا سرور پس فوله. بودو بریم، بودو، وای وای وای، شنا کن. زیر آب ببینم، تمساح نمیبینم، چیزی نمیبینم. اوکی برو بریم، ماشاءالله. اوکی خیس شدیم. خیس شدن برای ما خوب نیست، برای تمساها خوبه، برای ما زیاد چیز جالبی نیستش، یه ذره کندمون میکنه. از جلوترمون یک رودخونه دیگه وجود داره و بعدش دیگه جای برخورد شهاب سنگ. پیش میرم تا اونجا. اوکی به آخرین دریاچه برکه هرچی که هست رودخونه میرسیم. بعد اطرافو نگاه کنیم، اینجا رو زنده در بریم. خیلی وایب بدی داره راستش. برو بریم زیر آبو ببینم، خبری نیست. اسپاینوسورس هم ممکنه باشه. اسپاینوسورس اگه جوراسیک پارک 3 رو دیده باشین میدونین چه مدل دایناسوریه. اون دایناسور میتونه توی آب هم باشه و مثل کرکودیل نفس خیلی زیادی زیر آب داره و خیلی کم نیاز داره به این که بیاد روی خشکی تا نفس بگیره یا سرش رو بیاره بالا. خیلی خب، اول اینجا رو که خوب رد کردیم باید سریعتر از اینجا رد شیم. سریعتر بجون. کسایی که اگه دوست دارم مستند دایناسور ببینم بهتون برنامه پری هیستوریک پلنت رو پیشنهاد میکنم ببینید، به همه دایناسور ها میپردازه و قشنگ با جزئیات و انیمیشن 3D قشنگ بهتون نشون میده، خیلی خفنه. خب خدا رو شکر تموم شد این مشکل رو هم، یعنی اینجا هم مشکلی نداشتیم خدا رو شکر، میتونیم با خیال راحت بریم توی جای برخورد شهاب سنگ. ولی دیگه برسیم به اونجا دیگه خیلی خیالمون راحت نیست چون 100% دایناسور ها اونجا هستن، دارن با هم فایت میکنن پلیرها و من هم برای این که یکی از فایت ها رو نشونتون بدم میرم توش، ولی بهتون همینجا میگم بهتون 99% میمیریم. اصلا ممکنه قبل اینکه برسیم اونجا دیگه نزدیکشیم، الان یکی سرکلش پیدا شه بیاد چپمون کنه. اون دور اون کوها رو میبینین، اون ارتفاعات رو، اونجا جای برخورد شهاب سنگه که وقتی فرو رفته تو اطرافش یه همچین کوهایی به وجود اومده. ما دیگه تقریبا میشه گفت که بچه‌ها رسیدیم. وسطش یک برکه خیلی کوچیکی داره که دارین از توی مپ نگاه میکنین و ما داریم واردش میشیم. بجم تا نمردیم من اینو به بچه‌ها نشون بدم و امیدوارم یه فایت رو بتونیم ببریم، ولی چون تعداد دایناسورمون تو زیاده بعضی با هم توی گروه هن اصلا فرندن با هم،
من اونجوری دهنتو با هم دیگه سرویس کنن لاش خورتوری. اوکی دوستان، اینجا رو من راستش بخواین اسمشو گذاشتم دروازه جهنم، چون قشنگ عین دروازه محل ورود به جای برخورد شهاب سنگ و یهو میبینی که وارد یک دیوونه خونه شدی. بله رسیدیم. الان میتونین وسط رو از این ارتفاع بهتون نشون بدم، نگاه کنین ما رسیدیم اینجا. بله اوکی، خب خیلی با حواسمون رو جمع کنیم. جای خطر اونها دایناسور رو یکی داریم میبینیم اونجا، نمیدونم مدلش چیه، خیلی دوره. آها یه دایناسور پرنده. علی بیا پشت این، بیا پشت این. بچه‌ها من پرنده ها خیلی خطرناکن، گوشت خورن، دمیجشون اگه بزرگ باشه سایزشون بالاست و هر موقع بخوان میتونن فرار کنن، پرواز کنن. خلاصه اصلا گارانتی نمیکنم اگه دایناسور پیاده هستین باهاشون درگیر بشین. توی اون برکه ممکنه تمساح باشه، ممکنه اسپاینوسورس باشه. و الان ایچی اونور دیدم. آها آها آها، پشه بود. نه نه دایناسور بود. آره آره دایناسور بود. بابا انقدر ریز بود فکر. خب بچه من میخوام به اون جلویه حمله کنم. از این شاخدارام هست بکنم تریسری تاپسه. خیلی اعتماد به نفسم بالاست که میخوام همچه غلطی رو بکنم، ولی اینجا جنازه یک پلیر رو داریم میبینیم. درسته پلیری میمیره یا میکشنه جنازهش اینجوری میمونه. وای یه تیرکس بوده، حالا بذار گوشتش بخوریم یه ذره گشنگیمون برطرف شه. حاجی این تیرکس ادالت هم بوده، میبینین چقدر من بزرگتر سایزش. ما اگر کامل بزرگ شیم این سایزی میشیم. خب اینو که زدن دهنش رو صاف کردن. منو چی میگی؟ وای آفتاب داره طلوع میکنه. بچه ما بهتره بریم. من فایت رو میکنم. اوکی اون چیه؟ نه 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 دایناسور پرنده نه قربونت. نه من با اون فایت نمیکنم، اون در میره. وایس وایس بیا عقب بیا عقب بیا عقب بیا. دو تا پرنده چند تا اینا یه گروه هم. وای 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 من تیرکس هم. ببین اینجا اولویت حمله با منه، یعنی دوستان همه به من حمله کنن. آخ من میخوام به اون ولی حمله کنم. رقبای دیرینه چطوری؟ جدی اون دایناسور مقابل تیرکس قدیما خیلی خوب میتونسته مقاومت کنه به خاطر اون شاخهای جلوش. تریسری تاپس اسمشه. من میخوام بهش حمله کنم. انرژیمون رو نباید به فنا بدیم. من اینجا میخوام ادا بیام، مثلا میخوام آب تیمسخ. آی وای ای وای من، چرا کسی به کسی حمله نمیکنه؟ چرا همه خیلی شهروند طورن؟ او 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 بهتره ما بچه ها بریم. من احساس کنم رفیقش تو آب اون رفت. بیا عقب بیا عقب، از اون آب فاصله بگیر. علی پشتمون رو نگاه کنیم، جلومون رو نگاه کنیم. وای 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 یه تمساح دیگه رفت اون بالا. تمساح که اسمش سارکوسوکوس یا ساکروسوکوس اسم پیچیده ای داره، ولی چیزی که برای من اینجا جالبه، گیاهخوارا با گوشتخوارها فایت نمیدن. اون تریسری تاپس داره به من نزدیک میشه، نمیدونم قصدش چیه. چوت دهنش. او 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 بچه فایت شروع شد، تموم شد. این خیلی گنده است، این خیلی گنده است، این ادالته. وای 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 فرار فرار فرار. بچه اینا توی گروه بودن، رکب خوردیم. کیومرس کیومرس رکب خوردیم. ببین فایتش همینه. من با دومم پشتم دفاع میکنم. نمیشه نمیشه، من مردم، بهتون گفتم میمیرم، گوه خوردم. یه روزی بزرگ میشم، بزرگترین تیرکس دنیا میشم و به همه تون حمله میکنم. همه تون کجا؟ اینا لاشخوری سرورهای آفیشیال که رول پلی نیستن همینه، همشون با هم توی یک گروه هن. گیاهخوار نباید توی گروه با گوشتخوار باشه، با هم فرند باشن، این اشتباهه. اوکی؟ یعنی تو ولی سرورهای رول پلی شما این کار کنین بنتون میکنن، برای همینه که من سرورهای رول پلی رو به این سرور ترجیح میدم. ولی دمتون گرم که تا اینجا ویدیو همراه بودین، نظرتون رو به من بگین. فعلا خواستم کلیت ماجرا رو بهتون نشون بدم راستش. حالا ببینم نظراتتون چجوریه، چه مدلی دوست دارین و اینا. اگر خوشتون اومد که بله حتما براتون حتما ادامهش میدم. دمتون گرم، تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدارتون.